وزن 86 کیلوگرم مبارزه برای به دست آوردن مدال طلا. حقنظر نظرов قهرمان جهان در سال 2024 در رشته گوشتنگیری با یک تک سفید. رحمت‌الله فرهادوف با یک تک سبز رقابت را آغاز میکنند. اکنون این مبارزه تا جای جالب خواهد بود. حقنظر نظرов تجربه بسیار هم بزرگ دارد. رحمت‌الله فرهادوف باشد. اشتراکی بیشتر در مسابقه ها. اولین رسش ها از جانب حقنظر نظرов که او پرتاب کرد اما بدون امتیاز. مبارزه البته برای نشان طلای این رقابت برای حقنظر نظرов و رحمت‌الله فرهادوف خیلی مهم است، چون برادر رحمت‌الله فرهادوف در وزن جمعی 95 کیلوگرم موفق نشد و اکنون موقعیت نه این شکل برای حقنظر نظرов نتوانست که منفیت بیارد. حقنظر نظرов بیشتر از سلوک درونه استفاده میکند. توجه کنید همین حالت از گریبان داشتن. رحمت‌الله فرهادوف از بالا خیلی مستحکم می‌دارد، فشار را زیاد میکند. تا کجا موفق میشود؟ نه، این نوبت هم نتوانست چون دفاع خوب داشت حقنظر نظرov. حقنظر نظرov در دور اول پرویز صمدزاده را شکست داد از دسته خطلان یک. بعدا در دور دوم بختیار غفورов را از دسته دوشنبه دو ناکام ساخت. در مرحله سیوم باشد محمدین ارنظرov را هم ناکام ساخت. با همراز رجبov در دور نیم نهایی بسیار هم رقابت شدید داشت. حقنظر نظرov بالاخره توانست که موفقیت را به دست بیارد. رحمت‌الله فرهادوف هم راه طولانی را پشت سر کرد. این نوبت هم باز موقعیت بود برای فرهادوف اما نه، این حالت را بسیار زیر نظارت خود گرفته توانست فرهادوف. رحمت‌الله فرهادوف در مرحله اول آزاد بود. نه، در مرحله اول فضلالدین یونسوف را شکست داد از دسته فدراسیون گوشتنگیری. توجه میکنیم به این حالت و پایزنی از جانب رحمت‌الله فرهادوف اما این عملکرد حقنظر نظرov امتیاز بدنبها گذاری میشود. خب بعدا فرهادوف در دور دوم سید مومن شریف زاده را شکست داد. در مرحله سیوم تویچی بک شریفov را ناکام ساخت. در مرحله نیم نهایی باشد بر مقابل بگی جان ابرانی توانست که پیروزی به دست بیارد. اکنون این مبارزه بسیار هم شدید خواهد بود. خب به خاطر نادرست داشتن به حقنظر نظرov آگاهی میدهد اینجا داور. پایزنی از جانب حقنظر نظرov بسیار هم مستحکم داشته است او از گریبان. رحمت‌الله فرهادوف از جهت جسماً پرقوت بودن خیلی خوب است اما حقنظر نظرov باشد در اجرای اصول ها بسیار هم مهارت بلند دارد. حقنظر نظرov بجز رشته گوشتنگیری در گوشتنی کورش هم نتیجه های مختلف را به دست آورده است، مخصوصا در بازی های آسیایی هنجاو با گرفتن نشان برنجی مشرف گردیده بود. موقعیت را اینجا نخواست شده. فرهادوف اینجا دیگر میخواست بکند اما موفق شده نتوانست. وقت حالا هست برای تغییر دادن نتیجه.
و اصول مقبول یا دوست داشته خود را استفاده میکند حق نظر نظرف. این بعد با اصول کمری میخواست پرتاف نماید حریف را. و فشار یک نظر نظرف. خب اکنون این حالت داور مرکز میخواهد یک بار دیگر حالت تکراری را ببیند، نوار تکراری را ببیند برای قرار نهایی را برآوردن. انا همین پرتافت. نه، این الکی رقابت را باز داشته بود داور قبل از آنه که عمل کرد اجرا شود. پهلو و اینجا اکنون عملکرد حق نظر نظرف رو داور پهلو بهاگذاری میکند. یک پهلو یک بدن، امتیازهایی که در این رقابت به دست آورد حق نظر نظرف. رحمتالله بیگ فرهادوف اکنون فشار را خواه نخواه بیشتر میکند چون امتیاز را باید جبران کند، ولی نه، الکی رقابت را داور باز داشته بود. بعدا عملکرد رحمتالله بیگ فرهادوف انجام شد. در بسیار از مسابقات گشتنگیری، چه مسابقات سطح جمهوری باشد چه سطح بین المللی، حق نظر نظرف در وزن خود یکی از مدعیان اساسی به حساب می رود. و در مسابقه امروز هم تخمین می رفت که او رای خود را تا به مرحله نهایی هموار می کند. همین گونه هم شد و چگونه ای که می بینیم برای به دست آوردن نشان طلا برای مقابل رحمتالله بیگ فرهادوف او پیش صف است. ثانیه های به شمار باقی ماندند تا انجام وقتی اساسی. دیگر گمان میکنم که برای رحمتالله بیگ فرهادوف شانس باقی نخواهد ماند، چون این برتری خود را به خوبی میتواند که دفاع کند حق نظر نظرف. و همینطور وقت به انجام میرسد در مسابقه جمهوری اوید به گوشتنگیری بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و گرامی داشته جهان پهلوان سید مومین رحیموف. حق نظر نظرف در وزن 86 کیلوگرم توانست که نشان طلا را به دست بیارد. رحمتالله بیگ فرهادوف باشد با گرفتن مدال نقره این مسابقه مشرف گردید و به همدیگر البته احترام میگذارند، از همدیگر شناخت خوب دارند، شاید دوستی هم دارند و بعد از انجام رقابت ادای احترام در مد اول میستد.